سلام دوستان، امروز اومدم شهر اصفهان، خیابون چهارباغ پایین، یکی از محله‌های قدیمی اصفهان. میخوام از یه خونه قدیمی که مورد مرمت قرار گرفته و ازش در حال حاضر به عنوان هتل و اقامتگاه و به اصطلاح بوتیک هتل استفاده میشه بازدید کنم. اسم این هتل خانه سرهنگ هست. لطفاً تا انتهای ویدیوی جذاب با من همراه باشید. سلام به بینندگان و همراهان کانال تراول ویز حسین. در ابتدای بازدید از بوتیک هتل خانه سرهنگ لازم میدونم لغت بوتیک هتل رو برای شما بینندگان تعریف کنم. بوتیک هتل ها دسته از هتل ها هستند که معماری و طراحی خاص و متمایزی دارن و سعی میکنن با نوع دکوراسیون و چیدمانی که دارن مسافران و گردشگران رو به سمت خودشون بکشونن. هدف اصلی ساخت این نوع هتل‌ها به تماشا گذاشتن زیبایی‌های بوتیک هتل برای گردشگرانه. یعنی یک بوتیک هتل از نظر هنری و معماری و دکوراسیون به اندازه زیبا و تماشاییه که خودش تبدیل به یک جاذبه گردشگری میشه. طراحی داخلی بوتیک هتل‌ها معمولاً لوکس و مدرن و با بهترین کیفیت انجام میشه. بوتیک هتل‌ها معمولاً این ویژگی‌ها رو دارن. اول اینکه خیلی بزرگ نیستن و باید تعداد اتاق‌ها و مساحت اونها به گونه‌ای باشه که صاحبان هتل بتونن به خوبی از پس پذیرایی از مهمونا بر بیان و معمولاً بین 10 تا 100 تا اتاق دارن. ویژگی دوم بوتیک هتل‌ها اینه که با وجود ظاهر متفاوت و معمولاً سنتی که به ویژه در ایران در مجموعه‌ها و خونه‌های قدیمی و سنتی ساخته میشن، لوکس و مدرنن و تجهیزات بروزی دارن. ویژگی سوم بوتیک هتل‌ها اینه که مکانی که در اون قرار گرفتن و معرفی میکنن و در بخش‌هایی از شهر یا منطقه قرار می‌گیرند که یادآور هویت اون شهر یا منطقه باشند و بخشی از میراث فرهنگی و هنری اون محله رو حفظ کنند. بوتیک هتل کاخ سرهنگ در مرکز شهر اصفهان و در خیابون چهارباغ پایین انتهای کوچه بحرینیان یا همون کوچه 16 قرار داره. بوتیک هتل کاخ سرهنگ یا خانه تاریخی سرهنگ بخردی بنایی شاخص با حجم تزیینات زیاده. تاریخ ساخت این بنا مربوط به 350 سال پیش و دوره صفوی است. در منابع نام این سرای زیبا حاج رسولی‌ها ذکر شده، زیرا که سازنده بنا ارباب احمد حاج رسولی‌ها جزو دربار و یکی از حکام اصفهان در عصر صفوی بوده. در دوره صفوی در طی حمله افغان‌ها بخشی از این بنا تخریب شده، اما در دوره‌های زندیه، افشاریه و اوایل قاجار طی چندین مرحله بازسازی شده. آخرین مالک بنا سرهنگ باقر بخردی بوده که نام ثبتی بنا از نام ایشون انتخاب شده. بعد از بازسازی نهایی این بنا در سال 1400 به عنوان هتل آغاز به کار میکنه و در حال حاضر با 19 اتاق پذیرای مهمانانه. پس از ورود به خانه حیاتی را مشاهده میکنید که با حوضی با 5 آبفشان و 2 باغچه قرینه و طویل خونه باغ‌های قدیمی رو به تصویر میکشه. اطراف دیوارهای این حیاط وسیع رو در و پنجره‌های مشبک و گرهچینی، نقاشی‌های زیبا، لوحه‌های خطی و گچ‌بری‌های بسیار زیبا کار شده که شکوه و ظرافت اونها چشم‌ها رو به خود خیره می‌کنه. در پشت این نقش و نگارها اتاق‌ها قرار دارن که هر یک تزیینات و طراحی خاص خود رو دارن که با دیگر اتاق‌ها متفاوته. به طوری که با ورود به یک فضا مجذوب آینه‌کاری‌ها میشید. در تالاری دیگر نقاشی‌های روایی با سبک نقاشی‌های چینی رو می‌بینید. اتاقی دیگر سرشار از مقرنس‌های عظیمه و شکوه آن یادآور خاطرات اصیل ایرانیه، یا کاغذدیواری‌های وارداتی با طرح‌های ظریف بهاری که یادگار سفر صاحبخانه به هند. در اتاقی دیگر از همان ابتدای ورود حس و حال سفر به مراکش در شما زنده میشه، به همراه زیرزمینی خیال‌انگیز که متفاوت‌ترین کاربندی ایران رو در خود جای داده. حتی در کاوش‌های باستانی در بنا ظرف‌های نفیس با طرح و امضای هنرمندان چینی یافت شده. در وبسایت و پیج اینستاگرامی این هتل که لینک اون رو در توضیحات میذارم میتونید اتاق‌های مختلف هتل رو همراه با تصاویر و توضیحات و قیمت اونها ببینید. موقعیت مکانی این هتل یکی از مزایای اون هست که در مرکز شهر و نزدیک مراکز توریستی واقع شده، مانند میدان نقش جهان، مسجد جامع و حمام تاریخی علی قلی آقا. با اقامت در هتل میتونید پیاده به خیابون چهارباغ پایین و خیابون چهارباغ عباسی برید و در اونها گشت و گذار و دیدن و خرید کنید.
در ادامه اتاق تالار شرقی رو با هم می‌بینیم که یکی از گرانترین اتاق‌های این بوتیک هتل است. در تصویر کافه و رستوران هتل رو مشاهده می‌کنید که در ضلع شمالی بنا واقع شده. این قسمت از بنا هم تزیینات خاص خودشو داره و همینطور که مشاهده می‌کنید دیوارها و سقف به بهترین شکل با نقاشی‌ها و آینه‌کاری و مقرنس‌ها پوشونده شده. صبحانه سلف سرویس کاخ سرهنگ هر روز صبح از ساعت 8 تا 11 در این مکان پذیرای مهمانان و اصفهانی‌های عزیز هست. بینندگان عزیز، امیدوارم دیدن این ویدیو هم براتون مفید و لذت بخش بوده باشه. لطفاً برای حمایت از این کانال ویدیو رو لایک کنید و در کانال سابسکرایب کنید. ممنونم.